بسم الله الرحمن الرحیم. بازم خوش آمدید. خلیل صدیقی هستم. ادامه میدیم به برنامه پریمیر. خب برنامه پریمیر در حال آماده شدن است. ختم شد. تا وقتی که مسیج بک‌گراند زرد با تکست سفید که به چندین زبان نوشته می باشه media is pending آف نبود، شما کارتون ادامه نمیتین. وقتی کلیپتان نمایش داد اون وقت شما اجازه کار کردن ندارین. میم سر موضوع تایتل. بخش اول تایتل به نام دیوالت استیل تایتل. وقتی کار میکنیم بخوایم که یک تایتل غیر متحرک ایجاد کنیم، نام برش میتونیم. میگیم این تایتل مربوط چی باید باشه. میگیم do not record باید نشه. یا مثلا نوشته میکنین do not copy من ایره پس کلوز میکنین. پس من یک تایتل دیگه میگیم still برزی میگین do not copy. اوکی. شما میتونید توسط انتخاب از تایتل ایره میارین در این قسمت یک دونه رکتنگل باکس دیسه اد میکنین و میگین کلر از کدام کلر باشه. میگیم ریت. اوکی. و میارین تایتل میگیرین در این قسمت یک تایتل هم اضافه میکنین. میگین not copy. سایزش خورد میکنین تا این اندازه و کلرش میگین پس white. اوکی. و این رو موو میکنین میرین در اینیسه این رو میگین کلوز. میتونین تایتل دو نات کاپی رو در ویدیوی دو اد کنین به این شکل. موضوع دیگه است به نام دیفالت رول. وقتی کار میکنین ما اگر بخوایم یک تایتل باشه که از طرف پایین و طرف بالا انیمیشن داشته باشه، موضوع چی میگین؟ مثلا میره میگیم به نام advertise. اوکی. حالا من در اینجا نوشته میکنیم This movie is Blu-ray. Control A سایزش خورد میکنیم تا این اندازه و کلر میتیم به می رنگ. میگیم کلوز و این میتونیم بعد از کاپی ایجاد کنیم. وقتی کاپی ختم میشه باید از تایتل مووی از بلوری به طرف بالا بره. اگر بخوایم ادیت کنیم دبل کلیک پس می این ما قرار میتیم نمینجا مووی ایز و توسط کلیک از این آپشن رول آپشن میگیم از شروع تا ختم اسکرین باید انیمیشن داشته باشه. پس کلوز. وقتی پلی میگیم تایتل به طرف بالا رفت به این شکل. موضوع دیگه است به نام دیوالت کرل. ما میخواییم که یک لاین از نیوز بسازیم. این رو میگیم اوکی و نیوز یک خط طولانی از این قسمت تا این قسمت ما اد میکنیم و یک موضوع رو نوشته میکنیم. پس پک میگیریم سایز زیر کلان میسازیم و میایم به کمک آپشن میگیم left یا right. میگیم از شروع تا ختم اسکرین اوکی کلوز. و این میتونیم هم به ادامه از این تایتل میگیم بیا پلی به این شکل. موضوع دیگه است اگر بخوایم تغییرات دمی تایتل بیاریم بیز آن کرنت تایتل میگیرین. اگر بخواین از تایتل های پروژه آماده استفاده کنین میگین بیز آن تمپلیت.
از استفاده میکنین. اگر نباشه از طریق میتونین بیارین با کمک کلیک کردن در این قسمتی از آپشن. خب موضوع فونت وقت کار میکنین که بخواین دمی تایتل تغییرات در خود استایلش بیارین. میگین فونتش کدام رنگ باشه، کدام استایل باشه، میگیم مینی استایل. هر استایل که شما انتخاب میکنین، مثلا میگیم مینی استایل باشه، سایزش خرد کنیم به این شکل. بخش دیگه سایزش چقدر باشه، سایزش انتخاب میکنین با طرف سنتر باشه، رایت لیفت. بخوایم که عمودی افقی هر قسم که ضرورت بود شما انتخاب میکنیم. ورد رپ شما میخواین زیر در زیر باشه یا یک لاین مستقیم. تپ استاپس میتونیم به غیر از اسپیس شما از تپ کار بگیرین که از کمک کلید تپ استفاده کنین 3 برابر اسپیس بر شما کار کنه. تمپلیت بخواین که شما از پروژه آماده استفاده کنین، تمپلیتس میگیرین و رول کرول آپشن وقت کار میگیرین. بخواین که انیمیشن از زیر تعیین کنین، لفت رایت رول کرول هر کدام که ضرورت بود. لوگو میخواین که اضافه کنین در روی اسکرین، انسرت لوگو میگیرین، لوگو رو انتخاب میکنین. مثلا کدام لوگو باشه، مثلا اینی لوگو باشه. میایم در این قسمت سایز زیر خورد میکنیم، سایز شو دیگه هم خورد میکنیم تا اینی اندازه و ایره میبریم به طرف بالا Adobe Premiere به این شکل و ایره میگیم که خیره تر باشه کمی. میریم در تایتل میگیم Transform Opacity میگیم 50%. بخش دیگه است لوگو Insert Logo into Text. دبل کلیک میگیم در این قسمتی از تکست یک لوگو رو اضافه کن. میریم تایتل میگیم Insert Logo into Text. یعنی لوگو رو در داخل تکست بر ما اضافه میکنه. اضافه شد. Insert Logo into Text. این است. موضوع دیگه است با نام Restore Logo Size. وقتی ما این لوگو رو سایزش کلانتر بسازیم، برای این میگیم که Restore Logo Size. اگر از دو خط از تایتل و اکشن سیور یا بیرون کشیده باشیم که با نام Pixel Aspect Ratio میگه، میتونیم پس داخل از او بسازیمش. میگیم Restore Logo Aspect Ratio. پس همین خود لوگو رو داخل از چوکات تایتل و اکشن سیور یا بسازیم. بخش دیگه از ترانسفورم میگیم از لحاظ پوزیشن که مربوط به زاویه x و y میشه، شما قیمت تعیین میکنین تا خود ادجست کنین یا فیت کنین. بخش دیگه اسکیل میگیم سایز از چقدر باشه، میگیم 50% خرد باشه. و بخش دیگه از به نام روتیشن میگیم به 90 درجه روتیت باشه. و ترانسفورم، خب ترانسفورم اپاسیتی رو کار کردیم. سلیکت کو چیزی که بعد از تایتل ما ایجاد کردیم. میریم در تایتل میگیم select next US و select last yes. برای میگیم تنظیم کن. البته این لوگو را در قسمت پشت سر از تکست ببر. چی میگیم arrange send to back، پشت سر از تکست رفت. و بخش دیگه از position میگیم این در وسط باشه از لحاظ vertical یا میگیم در وسط باشه از لحاظ horizontal به این شکل. و align objects چندین object که ما داشته باشیم، مثلا ما یک باکس رو اضافه میکنیم و این باکس رنگ میتیم به رنگ آبی، میگیم اوکی و این باکس میگیم به طرف پشت سر بره و تکست میگیم به طرف پیش روی از این باکس باشه به این شکل. خب حالا میایم البته لوگو چی شد، این لوگو باکس به این شکل. میایم کنترل تمامش انتخاب میکنیم، میگیم تمام از این تنظیم شو به طرف وسط خود تنظیم میکنم. میگیم تنظیم شو از لحاظ ورتیکال وسط و میگیم مسافه بگیره از لحاظ سنتر، مسافه گرفته، مسافه بگیره از طرف لفت
از چپ خود مسافه میگیرن، البته نزدیک به چپ نیست، خود دور میسازن. میگیم مسافه بگیره از لحاظ باتن، از پایین هم مسافه داره. بخش دیگه از ویو میگیم نمایش بده، سیو تایتل مرجنز، میگیم داخل از این خطه. اگر بخوایم که نشان نده باز ایره آف میکنیم، داخل خط آف میشه. میگیم آف کو اکشن سیوریم، خط دیگه هم آف شد. تکست بیزلاینز، البته تکستی که انتخاب میکنین یک خط صفحه 4 طرف است، او را میگین آف کو. بیزلاینز شما آف میکنین به او شکل. میریم تایتل، میگیم مارکر اگر تپ اضافه کردیم او را میگیم نشان بده آف کو. میگیم ویدیو را هم آف کو به این شکل. درست؟ خب این بود موضوعی از بخش تایتل. خدا کنه مورد توجهتان قرار گرفته باشه. مینوی ویندو هم چیز بیشتری نداره. پیش از اینکه شما کار آغاز کنین ورک اسپیس شما عیار میسازین که میگن ما میخوایم ادیت کار کنیم، یگان افکت گذاری بالای بالای کلیپ ها افکت گذاری کنیم به این شکل، یا میخواین که شما اودیو را ادیت کنین. و اگر یگان موضوع از ویندوی پروگرامتان نبود از طریق میتونین بیارین، مثل تولز، مثل تایتل، مثل آپشن، مثل انفورمیشن، هیستوری، افکتس و غیره. خب این بود بخشی از ویندو. تولز بعد از یک وقفه.